ماجرای پرونده پژمان جمشیدی چیست؟ فرار پژمان جمشیدی به کانادا به چه دلیل و تا کی تداوم خواهد داشت؟ آیا پژمان جمشیدی به ایران بازگردانده خواهد شد؟ آیا امکان پاسخگو کردن و دادگاهی کردن پژمان جمشیدی در کانادا هست؟ شادی امین هستم. در این قسمت از برنامه ولتاژ به این سوالات پاسخ میدم و سعی میکنم یه مقدار این پرونده رو براتون باز بکنم. در ادامه برنامه به این خواهیم پرداخت که قوانین کانادا چیست در این مورد، به این خواهیم پرداخت که برخی از عناصر مدعی در خارج از کشور در مورد این پرونده چی گفتن و به این خواهیم پرداخت که هستی مستقل آلت مردانه چه بلاهایی سر مردان میاره، این اسطوره از کجا اومده و چطور میشه باهاش مقابله کرد. بخشی از بحثی است که در ادامه این برنامه خواهم داشت. اگر کانال رو سابسکرایب نکردید خواهش میکنم سابسکرایب کنید. اون دکمه جوین رو هم که گفتم برای این هستش که دوستانی که علاقمندن ماهانه مبلغی برای کمک به هزینه‌های ماهواره این برنامه بپردازن این کار رو بکنن. این دوستان از هیچ امتیاز ویژه‌ای برخوردار نخواهند بود، فقط کمک میکنن که دوستان ایران که با محدودیت اینترنت روبرو هستن بتونن این برنامه رو از طریق ماهواره ببینن و در دستشون باشه. من قدردان تمام شما هستم که این برنامه رو میبینید، با دوستانتون به اشتراک میذارید و احیانا دکمه جوین رو میزنید و در تامین هزینه ماهواره این برنامه کمک میکنید. پژمان جمشیدی کیه؟ پژمان جمشیدی یک ورزشکار فوتبالیسته که بعداً به سینما رو میاره. در سریال پژمان شهرت پیدا میکنه، سریال کمدی بازی میکنه، بعداً به سینما میره و البته تهیه کنندگانش آدمای خیلی کله گنده هن. کسانی مثل جلیل شعبانی و محمد حسین مهدویان هستن، کسانی که با سازمان سینمایی اوج و بسیاری نهادهای دیگه که نزدیک به سپاه هستن یا وابسته به سپاه پاسداران هستن همکاری دارن. اما چرا پژمان جمشیدی این روزها اسمش بر سر زبون ها افتاده؟ دلیل شکایتی است که یک دختر 20 ساله از او کرد به اتهام تجاوز حدود 2 هفته قبل، یعنی 28 مهر ماه رسانه ها خبر از دستگیری پژمان جمشیدی میدن. اونطور که در گزارش هم میهن انعکاس پیدا میکنه، یعنی مصاحبه‌ای که الهه محمدی خبرنگار این رسانه میاد و با مادر شاکی و خود شاکی انجام میده. همون کسی هستش که الهه محمدی که گزارش مربوط به تظاهرات و دفن ژینا امینی در سقز رو منتشر کرد که باعث شد یک موج اعتراضی در ایران حول اون شکل بگیره، بابتش حبس کشید. خبرنگار مسئولی است. این گزارش منتشر میشه. توی این گزارش به طور مشخص توضیح داده شده که چی میشه که این دختر میره خونش، قرارداد ببنده، دختر علاقمند هنرپیشه بشه، بارها مدارکش رو برای کارگردان ها و تهیه کننده های گوناگون فرستاده بوده، برای ایشون هم فرستاده بوده و اتفاقا قرار بوده پژمان جمشیدی این دختر رو به ادعای خودش به کار بگیره و ازش یک بازیگر بزرگ بسازه اونطور که ادعا میکنه و برای جلب این دختر بهش میگه. اون روز زنگ میزنه بهش میگه علاقمندم قرارداد باید ببندم و بعد میگه که قرارداد اینجا نیست، باید بریم خونه و این دختر با او میره خونه و پا میشه میره اونجا. اونطور که شاکی تعریف میکنه دستپای او رو میبنده، خودش مواد مصرف میکنه، مواد مخدر مصرف میکنه، به او تجاوز میکنه با خشونت و به دلیل استفاده از مواد گویا کمی بیحال میشه و این دختر از یه فرصتی استفاده میکنه و از خونه او فرار میکنه، داد و بیداد میکنه توی خیابون و همسایه ها متوجه میشن و همسایه ها او رو به اورژانس و پزشکی قانونی میبرن و بعدن دوباره آزمایش مجددی از او گرفته میشه. با DNA پژمان جمشیدی مقایسه میشه و یکی بوده.
همه این اتفاقات میفته و ایشون قرار بازداشت موقت براش صادر میشه، علیرغم پیشنهادهایی که دادن به دختر، اونطور که در گزارش هم میهن انعکاس پیدا میکنه، گویا 50 میلیارد تومان هم به عنوان رشوه میخواستن بدن که از شکایتش صرف نظر کنه، اما این کار رو نمیکنه. الهه محمدی با مسئولیت تمام، با احساس مسئولیت تمام این گزارش رو هم منتشر کرد در نشریه هم میهن، اما هم میهن رو آوردن پایین به دستور مقام قضایی. فکر نکنین هکش کردن ها، نه. آقا پژمان خیلی کارش درست‌تر از این حرفات. آقا پژمان پارتیاش کلوفتن. فرض کنیم آقا پژمان به ادعای خیلی ها بیگناه هست، چه نیازی به این همه دستکاری هست؟ چه نیازی به این همه جو ارعاب ایجاد کردن هست؟ البته اونا بهانه کردن که چون صفحه اول این گزارش یک عکس زن چادری بوده، این توهین به زنان مسلمانه. فکر کنین زن چادری یعنی بهش تجاوز نمیشه از دیدگاه این آقایون. و اگه زنی چادری بود بیاد بگه تجاوز شده بهم، حتما دروغه، چون به زن چادری که کسی تجاوز نمیکنه. نه تنها سایت هم میهن رو میکشن پایین، بلکه الان در واقع خواهان پیگیری قضایی در رابطه با خود الهه محمدی شدن. و جالبه که این بار چون موضوع مربوط به یک تجاوزه و ما برمیخوریم به یکی دیگه از تضادهای اجتماعی، یعنی بخشی از جامعه اینجا جلوی همون کسایی که ممکنه در سال 1401 خیلی هم از ایشون تعریف کردن، اعتماد کردن، اینها امروز وامیستن جلوی این گزارش. چرا؟ برای اینکه ما با یک جامعه قدرتمند مردانه روبرو هستیم که بخش زیادشون میتونن تصور بکنن که در چنین موقعیتی قرار بگیرن، یعنی کاری بکنن که باعث مطرح شدن رفتارشون در خلوت باعث بشه که پاشون به چنین در واقع سیستم قضایی واز بشه، حالا هر کجای دنیا که زندگی میکنن. برای همین شروع کردن به شدت در فضای مجازی علیه شاکی حرف زدن. اولا که اصلا میگفتن که این خبر اصلا مطرح شده برای اینکه داستان عروسی شمخانی و نمیدونم بی‌حجاب بودن اون جمع و لاکچری بودن و لوکس بودن عروسیش و غیره رو بخوان روش سرپوش بندازن. بعد نمیگن که اصلا چی شد که خود عروسی دختر شمخانی بعد از 1 سال منتشر شد. اون چی رو میخواست قایم کنه؟ اون میخواست رو چی سرپوش بذاره؟ یعنی این جامعه به جای اینکه هر موضوعی رو در ارتباط با هم دیگه ببینه و ببینه چه اتفاقی داره میفته، هر بار دنبال اینه که اینا میخواستن حواس ما رو پرت کنن. حواستون رو پرت نکنی، حواستون رو پرت نکنی. جامعه‌ای که دائم دنبال این موج‌ها میفته معلومه که قابل منیپولیت شدن و قابل دستکاری کردن ذهنیتش. اما آیا امکان داره این هم دلیلی باشه برای اینکه این پرونده در این تاریخ مطرح میشه؟ خیلی احتمالا وجود داره، ولی هیچ کدوم از این احتمالات، هیچ کدوم از این دلایل باعث نمیشه به اصل قضیه که یک تجاوز به نظر میاد رخ داده و شاکی وجود داره. همه شروع کردن دفاع کردن از پژمان جمشیدی بدون اینکه همشون استوری میکردن قضاوت نکنید، با آبروی یک انسان بازی نکنید. بعد همینا میگفتن شاکی اخاذه. شاکی برای چی رفته؟ دختر تنها رفته خونه یکی، چیکار؟ یعنی قضاوت از آن سو نه تنها مشروع است، بلکه باید به سرعت در سطح کلان انجام بشه. منو یاد ماجرای میندازه که در واقع یه نظریه فمینیستی که نقد میکنه اساساً نگاه به بدن مردانه و آلت مردانه رو به ویژه در چنین مواقعی، اساساً این تصوری که جامعه میده به ما، ذهنیتی که ایجاد میکنه که اندام جنسی مردان، آلت جنسی مردانه حیات مستقلی داره.
برای همینه که وقتی یکی تجاوز میکنه یا یک حول خاصه و امیال جنسیش تصمیم میگیره، میگه که دست خودم نبود، او باعث شد. او کیه؟ اون آقا کوچولو است که تو شورت ایناست. یه آدمه، یه موجود مستقل، یه تصمیم میگیره. بعد وقتی تصمیم میگیره دیگه هیچ مانعی جلودارش نیست. این تصویریه که برای همینه که بسیاری از مردانی که حتی معلوم میشه تجاوز کردن، شأن اجتماعیشون نمیریزه. معلوم میشه که آزار جنسی رسوندن، شأن اجتماعیشون نمیرسه، چون میگن مرده. در واقع محرک رفتار مردان و جهت بهش اون موجود مستقل است، آلت جنسی مردانه که خیلی هم تقدیس میشه. انواعش رو داریم، طلاییش رو داریم، نقره‌ایش رو داریم و همه پشتش وامیستن ها، برای اینکه ویلا سنگ رو سنگ بند نمیشه در آینده. اگه قرار باشه هیچ کس پشت هم دیگه وای نایسته، همین امروز تمومه. اون فیلمی که داشت کوکائین میزد، پژمان جمشیدی اومد بیرون، چه هشداری رو به رفیقاش میده؟ کیا دیگه در اون فیلم میتونن دیده بشن؟ چه فیلمایی از بقیه هست که همه انقدر مجبورن مجیزش رو بگن؟ چون مجبورم همه نیستن انقدر بیانه بگن. پژمان خیلی اصلا هم اون حیات جداگانه اون آقا کوچولوش خیلی محترمه، هم خودش. همه تصویب کردن که پژمان جمشیدی هرگز نمیتواند متجاوز بشه. یعنی از سوئد تا استرالیا تا ایران مردان شروع کردن و در دفاع از پژمان جمشیدی نوشتن. و البته همیشه وقتی یه شاهدی میاد و در مورد اینجور فجایع حرف میزنه، در مورد تجاوز به خودش حرف میزنه، یک شجاعتی هم ایجاد میشه اگر قربانیان دیگه‌ای باشن بیان و حرف بزنن. همونطور که میدونیم یک زن دیگری که امروز در فرانسه زندگی میکنه با روزنامه لیبراسیون فرانسه مصاحبه کرده و گفته که من هم قربانی آزار و خشونت جنسی از سوی پژمان جمشیدی بودم و توضیح میده که چجوری توسط یکی از دوستان زنش دعوت میشه به خونه پژمان جمشیدی و اونجا در واقع وادارش میخواستن بکنن که با اونها رابطه جنسی بگیره و این اونجا رو ترک میکنه. ولی همونطور که خودش میگه دیدن بدن برهنه پژمان جمشیدی و حرکاتی که میکرد برای اینکه این رو نگه داره تو خونه همچنان تا مدتها و تا سالها ترامای او بوده. قطعا اونایی که تو ایران باش روابطی دارن میدونستن که یه چیزی بدهکارن، خودشون در خطرن و این اون چیزاییست که ما هنوز نمیدونیم چی میشه که این آدما میان و یهو پشت پژمان جمشیدی میسن. این کسایی که میگن که این پول داره، بعضش خوبه، هر زنی رو میخواسته پیدا میکرده و غیره، در مورد کسی مثل برادر پادشاه انگلیس یعنی همون پرنس اندرو از خانواده سلطنتی وضعیت دقیقاً همینه. پرنس اندرو از خانواده سلطنتی انگلیس، برادر چارلز پادشاه فعلی انگلیس، معرف حضور تمام سلطنت طلبان هست. ایشون هم وقتی به اون جزیره اپستین میرفت و اونجا عکسش در اومد که با یه دختر نوجوان زیر سن قانونی اونجا بوده، اول یه بخشی از امتیازات سلطنتی رو ازش گرفتن ولی فشار جامعه خیلی بالا بود، دارن مف میخورن، در خانه ویلای قصر 30 اتاقه میشینن، 1 قرون کرایه نمیدن. حداقل 2 دهه است این پرنس اندرو اونجا زندگی میکنه دیگه. امروز آقای چارلز اومد تمام امتیازات سلطنتیشو ازش گرفت. تصویری هم که میدن اینه که همش این بدبخت بیچاره هایی که نمیتونن ازدواج کنن، پول ندارن، اینا هن که تجاوز میکنن و الا آدم های شیک و کراواتی و پولدار نه، چون دسترسی دارین و این تصویر رو ایجاد میکنن که گویا تجاوز صرفاً به دلیل شهوت مردانه است و رابطه قدرت و تجاوز رو به عنوان یک خشونت مردانه تعریف نمیکنن. اما
یکی از مهمترین کسانی که به چشم من اومد، خیلی هم مدعیه، تو خارج هم نشسته، خیلی هم قبلا هم خیلی ادعا میکرد که دوستان فمینیستی داره، شاید هم داشته باشه، به فمینیست بودن اونا باید شک کرد. ایشون کسی نیست جز ایرج مصداقی. نشسته تو سوئد، نه پرونده رو دیده، نه با شاکیا اساسا طرف بوده، میشناسه کیان. چرا؟ برای اینکه یه چیز مشترک داره با پژمان جمشیدی: زن ستیزی و زنگریزی. زنها همه منتظرن مردا رو به چیزی متهم کنن و علیشون حرفی بزنن. برای همین به محض اینکه این اتفاق میفته اینا شروع میکنن. تنها کس نیستا و میگه 100% دروغ داره، میگه این ماجرا دروغه، به خودش اجازه میده بگه 100%. رو ببینید سناریویی که اون قربانی، اون دختر 20 ساله، سناریویی که اون قربانی گفته، از نظر من به طور قطع و یقین جعله. من اینو با اطمینان کامل بتون جعله. میتونه اینا با هم ارتباطی داشته باشن، میتونه با هم خوابیده باشن، میتونن هر اتفاقی افتاده باشه، اون یه مسئله است. تمام این جعله. اینکه چه اتفاقی افتاده، چه رابطه بین این دو نفر بوده، من هیچ اطلاعی ندارم. میتونه باش دوست بوده باشه، میتونه امیالی داشته باشه، میتونه اتفاق باشه، من اونا رو هیچ اطلاعی ندارم. اما این داستانی که این خانم تعریف کرده به نظر من از صدر به ذیلش جعله. تردیدی در این ماجرا ندارم. چنین کثافتی رو ما باش روبرو هستیم. یعنی ببینید هزینه برای دختری که بیاد و ادعا بکنه کسی بهش تجاوز کرده تا چه حد بالا رفته. نه تنها دروغگوست، بلکه اخاذه، بلکه غلط کرده رفته خونه این، پس حتما سر و سری داشته، پس حتما خودش میخواسته. حتی اگر خودش میخواسته، دوستان عزیز، دوستی برای من تعریف میکرد در ایرلند موضوع رضایت آزادانه رو با یه دونه چای لپتون توضیح دادن که آقا میخوای بذارمش تو آب بمونه، حالا درش میارم، میخوای شکر بریزم برات، آیا شیر هم با چایت میخواهی؟ همه اینا رو توضیح دادن که به زنها تو جامعه بگن رضایت شما مرحله به مرحله در رابطه جنسی اهمیت داره و رضایت مرده، هر دو. همونطور که یک چایی وقتی به کسی تعارف میکنید تمام جزئیات خاصه او رو میپرسید و سعی میکنید منطبق با او رفتار بکنید، رابطه جنسی هم همینه. شما در یکی از پرونده هایی که در آمریکا مطرح بود چندی پیش، کسی که قرار بوده با کاندوم رابطه جنسی بگیره، وقتی بدون کاندوم رابطه جنسی میگیره، به عنوان خشونت و آزار و تجاوز مطرح میشه. بعد اینا میگن که چرا رفتی خونه یارو؟ یعنی اگه ما پامون برسه به خونه ایرج مصداقی و خانومش نباشه، هر کاری میتونه بکنه ها، هر کدومتون. شما غلط میکنین تنهایی میری خونه ایرج مصداقی، تشنه نشسته باشه اونجا، خانومش هم که نیست، یا سفر میره این ور، حواستون باشه تنها نمونین باشا، چون اگر تنها بمونین هر اتفاقی بیفته مقصر شمایین. اما این تنها نیست. بهروز جاوید تهرانی رو ببینید، همکار، متاسفانه همکار سازمان حقوق بشر ایران. واو، شما فکر میکنی که کسی میتونه توی یک سازمان حقوق بشری کار کنه که اعتقاد داشته باشه به معیارهای حقوق بشری؟ نمیاد بگه که اینها از یک محاکمه منصفانه و عادلانه حرف میزنن که ما هم بهش معتقدیم. نمیاد بگه که اینها حکم اعدام رو محکوم میکنن که ما هم محکوم میکنیم. اینا خیلی روشن موضع دارن به نفع متهم علیه شاکی پرونده. یعنی این زنا جرأت کرده یه زنی بیاد بگه که به من تجاوز شده، به هر شکلی بوده، هنوز دادگاهی تایید نکرده که این اتفاق نیفتاده، ولی اینا همه میدونن نیفتاده. میدونین چرا؟ چون برای اینا یه همچین کاری خشونت نیست، تجاوز نیست، یارو دم دست بوده، همینه دیگه. زنانی رو که شاکی میشن رو داره بی اعتبار میکنه، در واقع پروسه خشونت در جامعه رو داره تشویق میکنه. به شاکی پرونده میگه اخاذ. آقای جاوید تهرانی، شما که خیلی مراقبی که یه موقع آبروی آقای پژمان جمشیدی نره، یک لحظه فکر کردی که حق نداری به شاکی پرونده بگه در اخاذی داره میکنه؟
مگه میشناسیش؟ مگه میدونی کیه؟ مگه دفعه چندم شکرخوازی کرده؟ اسناد چیه برای این حرف؟ و من یقین دارم که سازمان حقوق بشر ایران این موضع رو نداره و نمیتونه داشته باشه. من امیدوارم که علنا در این رابطه بتونیم این فاصله گیری رو ببینیم، برای اینکه واقعیت اینه که این نوع تنفر پراکنی، این میزان ضد زن بودن و دفاع از مردی متهم به تجاوز نمیتونه از سوی یک همکار یک سازمان حقوق بشری معتبر پذیرفته بشه. شما در چنین مواردی موظفید در وهله اول کنار شاکی بایستید و چنانچه به واقعیت به اسناد و شواهدی دست پیدا کردید که حرف شاکی، حرف فردی که آزار دیده رو اثبات میکنه، بعد توی صحنه بیرونی هم باید کنارش بایستید. برای من گزارش الهه محمدی که حدس من اینه که اسناد رو دیده و سپس اون گزارش رو منتشر کرد و ترس جمهوری اسلامی از این گزارش و پایین آوردن کل وبسایت نشریه هم میهن هم بر همین اساسه. آقای بهروز جاوید تهرانی نه دفعه اولشه نه دفعه آخرش خواهد بود. هر مردی متهم به تجاوز شده ایشون تو توییتر نشسته صبح تا شب توییت زده در دفاع ازش. هر جای جهان هر متجاوزی یک مدافع داره و میتونه روش حساب بکنه به نام بهروز جاوید تهرانی. این فجایع میاد میگه رابطه جنسی مردان رو براشون خطرناک نکنیم، لذت جنسی، سکس لذت بخش برای مردان رو به خطر بدل نکنیم. یعنی بذارید ما همجور جلوم بدیم، کاری نکنیم که این موقع بترسیم یه کاری بکنیم. شما باید بترسید یه کاری کنید. دوستان این نامهایی رو که میبرم به خاطر بسپارید، این نامها رو به خاطر بسپارید. اینها فقط نام دو نفر نیستن، نام طیف‌هایی از اندیشه است و کسانی که میتونن با اینا کنار بیان. بدتر از اینا زمانی قضات قرار بازداشت صادر میکنن که احتمال وقوع جرم رو بدن و این میتونست تنها با داشتن در واقع اسنادی که از پزشک قانونی و شهادت شاکی بوده به دست بیاد. اما وکلا اعتراض میکنن به این قرار بازداشت و دادگاه تجدید نظر با وجود این با یک قرار وثیقه 50 میلیاردی ایشون رو آزاد میکنه بدون پابند، بدون ممنوع خروجی، خیلی راحت، و اجازه میده که در واقع متهم پرونده خیلی ساده را بیفته، از مرز خارج بشه و برسه به کانادا. جالب نیست؟ اصلا یعنی فکر کنیم مثلا بسته شدن سایت هم میهن به دستور نهاد قضایی، جوابی که پزشک قانونی توی این مصاحبهش میده که میگه که شده که در فرمانده پژمان جمشیدی بحث تجاوز مورد تایید پزشک قانونی قرار گرفت. اولا امضا نشده یا من مطلع نیستم یعنی این صحبتی که یعنی اون فرد شاکی داشتن که دو بار عرض می‌کنم من مطلع نیستم. بعضا افراد غیر مسئولی حرفای خودشون رو از زبان پزشکی قانونی میگن، ولی پزشکی قانونی بالاخره مسئول داره راجعش در هر اقدامی که میاد. البته مستحضر باشین در حوزه اطلاع رسانی که بخش مهمی از پرونده هست، ما یک بخش کوچکی از پرونده هست. به همین جهت اظهار نظرهامون رو به اصطلاح بیان نمی‌کنیم به صورت عمومی. اگر اطلاعاتی دستگاه قضایی و مراجع قضایی و قضات محترم خاص باشن حضور داشتن اصلا در پزشکی قانونی مراجعه کردن. من اطلاعی ندارم. بعدم میگه البته روند قضایی داره طی میشه، ما نمیتونیم همه چی رو بگیم، اما وقتی میرسه به گزارش هم میهن و حرفای مادر دختر و خود دختر، ایشون موضع‌گیری میکنه و میگه آره یه سری رسانه‌های غیر مسئول، اونایی که از پژمان جمشیدی دفاع کردن غیر مسئول بودن یا مسئول؟
یا فقط اونایی که از شاکی حرف زدن و دفاع کردن غیر مسئول بودن به نظر شماها؟ همه این مردان یه مشکلی در تنبانشان دارن و به همین دلیل از آن یکی مشکل داره در تنبان دفاع میکنن. به این میگن مرکز ثقل وحدت مردانه که در طول تاریخ بوده، تا امروز هم بوده، از این به بعدم خواهد بود. وقتی زنا قرار باشه محکوم بشن مطمئنه که شده، وقتی آقای پژمان جمشیدی ها متهم بشن اینا 100% میگن نشده. همون دیگه حسشون یکیه، بذاریم همدیگه رو درک میکنن. حالا یکی کرده یکی نکرده ولی درونن همو میفهمن. من نمیخوام متهم کنم این دوتایی که دارن از اون دفاع میکنن خودشون متجاوزن ها، ولی متجاوز رو درک میکنن دوست، باهاش همدلی دارن. اشکالی داره؟ خب دارن دیگه، چیکارش کنی؟ اینه مشکل. آقای حسین فرح بخش میاد و وثیقه رو میذاره و ایشون آزاد میشه و تمام میشه میره. حالا یه حسین فرح بخش کیه که یهو به فکرش رسید بیاد و این پول بده؟ ببینیم دستایی که توی این کار هستن واقعا مافیای قدرته. آقای حسین فرح بخش که تهیه کننده هست در سینمای ایران، به قول خودش از بچه‌شی‌های زمان قبل از انقلاب، بعدها هم پدرش از نزدیکای مطهری بوده و همونقدر ارزشی، همونقدر کری حزب اللهی و همونقدر مدافع خامنه‌ای. اوج فیلمسازی شما تو همون دهه 70 درخشش هدیه تهرانی هم بود. 2 دفعه قرارداد بستم کنسل. چرا؟ سر حجاب. کاکل بیرون می‌خواستم بزنم افتتاح. مو نداریم، آرش حدیث هم نداریم، شروع بگیم. گیریم. من یه فیلم اسم می‌خوام. 100 میلیون تومان دادم تو جلوه ویژه پوشوندم. سر اعتقادمون هرگز واسه شوخی نداریم. حجاب و مسلمات واجبه، کسی ان نفیش کنه یا مخلص یا دانش. در تو 800 زنی که امضا کردن سینماگران زن علیه خشونت جنسی در سینمای ایران، اومد گفت همه اینها رو باید شلاق بزنن. البته این 50 میلیارد اصلا پولی نیست برای اینا. بعدم تازه میخواسته 50 میلیارد بده دختره رو راضی کنه. بهتر از اینه که بمونه تو زندان آبروش بره و بعدن یه موقع معلوم شه. و میاد بیرون بعدم میگه پاپوش سوخته بودن و پاپوش رو تازه میزنه به مخالفتش با جمهوری اسلامی. علیه من دستگاه امنیتی پاپوش ساخت. البته بعید نیست فردا یهو کنار رضا پهلوی عکسش در بیاد، مثل فرخ نژاد، مثل بقیهشون. این اتحاد بین حسین فرح بخش، پژمان جمشیدی و صدایی که از سوئد میشینه و جلوی تلویزیون میگه 100% این روایت غلطه و شاکی داره دروغ میگه، یا جاوید تهرانی در جای دیگری در استرالیا از یک متهم به خشونت جنسی صریحا دفاع میکنه. اینا هم همه حکم دارن تو دستشون. رفته حالا کانادا، اول قرار بره ترکیه، فقط چش در چش باباش شه و بهش بگه پسر تو همون پسریه که میشناختی. نمیدونم این چش در چشی کرد با باباش یا نه. پژمان جمشیدی پاش رسیده به کانادا، ادعا میکنه که میخواد برگرده. خودت منو میشناسی، من بدترین گناه دنیا رو هم بکنم دوست دارم در سیستم قضایی کشور خودم و در پیشگاه مردم خودم قضاوت بشم. مثلا کشوری غیر از ایران نمیشناسم در دنیا. من هر جا باشم برمیگردم، من بدون تردید برمیگردم. کشورم کجا برم، بعد اینکه خانواده‌مو دیدم برمیگردم و تازه شروع می‌کنیم به گرفتن حقمون. فایل صوتی که منتشر شده از پژمان جمشیدی نه یک پیام به مردم ایران، عذرخواهی اگر کوتاهی کرده، فرارش رو توضیح بده یا همه اینا، بلکه بخشی از مکالمش با فرد دیگری است، احتمالاً یکی از دوستاش، یکی از آشناهاش در ایران که این مکالمه صورت گرفته و این بخش از صحبتش بیرون اومده. معلوم نیست نقشه این بوده که این بخش بیرون بیاد یا اون فرد این رو بدون اطلاع او ضبط کرده، ولی هرچه هست در اونجا اعلام میکنه که میخواد برگرده ایران. ممکنه برگرده بعد از اینکه بهش تضمین‌های کافی داده میشه برای آزادیش یا برای حل این پرونده، ممکنه برگرده. البته شنیده که جمعی از ایرانیان خواهان این شدن که دولت کانادا رسیدگی بکنه به وضعیت ایشون و این پرونده، اما پژمان جمشیدی فوری اومده به دفاع از خودش و میگه که من تنها کسانی که محقن من رو محاکمه بکنن سیستم قضایی کشور خودم و مردم خودم هست. در واقع داره به ما میگه که من اگه قرار باشه اینجا محاکم کنم ترجیح میدم برگردم اونجا، بالاخره حاج آقایی میشناسیم،
آدمای کله گنده زیاد میشناسیم، فرمانده و این و اون. همونطوری که کمک کردن من بیام، احتمالاً کمک‌های دیگه هم بکنن برای این پرونده. فکر میکنم این گمان زنی موجوده که یک قول در واقع یک حکم به نفع پژمان جمشیدی داده بشه و به ایران برگرده، شأن اجتماعیش هم حفظ بکنه، اموال و ثروتش رو هم حفظ بکنه و مثل قبل در خدمت نهاد سینمایی امنیتی سپاه در بیاد، و یا اینکه بر نگرده. بستگی داره که چقدر این قول و تضمین عملی باشه، چقدر این از اونها چیزهایی داره یا از کسانی چیزهایی داره. این معادله آینده رو روشن میکنه. در عین حال ممکن هست، میتونه، در مورد دیگه هم داشتیم برای از سر برداشتن روسری و حجاب در خیابونها آدمها رو گرفتن آوردن نشوندن جلوی دوربین تلویزیون که علیه خودشون اعتراف بکنن و عذرخواهی کنن، بگن گول خوردن، بگن پول گرفتن از خارج، بگن و قطعا میتونه این خطر وجود داشته باشه که زن شاکی و قربانی این پرونده مجبور بشه، فشار بهش آورده بشه و وادارش بکنن که بیاد و علیه خودش حرف بزنه و بگه آره من قصدم این بود پولی به دست بیارم یا هر چیز دیگه‌ای، و بعد از صحنه به درش بکنن. و برای همین بسیار مهمه که چشممون به این پرونده باشه، فشارمون رو بیاریم، مراقب در واقع این باشیم که نتونه دستگاه قضایی و سیستم جمهوری اسلامی قربانی رو وادار به چنین اعتراف اجباری بکنه. پژمان جمشیدی سر از کانادا در میاره و خیلی ها میگن خب حالا رسید به کانادا و عده‌ای در تلاشند که بگن میشه در اینجا محاکمش کرد و به کانادا رسیده. خب اگه راست میگه اون خانوم، بیاد کانادا ازش شکایت کنه. ببینیم فقط در عرصه تئوری ببینیم چه اتفاقایی میتونه بیفته و در حال حاضر کجا هستیم. امکان این که در واقع دولت کانادا اون رو برگردونه چی هست؟ جمهوری اسلامی میتونه تقاضا بکنه اسم او رو بده به اینترپل و براش حکم جلب صادر بکنه. اما در این حالت نیز به دلیل اینکه مجازات تجاوز در جمهوری اسلامی اعدام هست، دولت کانادا به احتمال قریب به یقین او رو به ایران بر نخواهد گردوند، برای اینکه دولت کانادا از دیپورت کسانی که ممکنه در کشور خودشون مورد مجازات غیر انسانی اعدام قرار بگیرن خودداری میکنه. به همین سادگی، یعنی برگردوندن او از کانادا به ایران توسط دولت کانادا امر محالی است به دلیل در واقع قوانین خود کانادا. و اما ببینیم آیا میشه در خود کانادا رفع شکایت رو ترک کرد و امکان شکایت برای چنین پرونده‌ای در کانادا وجود نداره. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که جرم در محدوده قضایی کانادا رخ نداده. شاکی به احتمال زیاد فاقد شهروندی کانادا هست. آیا ولی به شکل دیگری می شود پژمان جمشیدی را پاسخگو کرد؟ قطعاً باید کرد. اگر پژمان جمشیدی ویزای موقت 5 ساله یا کوتاه مدت داشته باشه و شهروند کانادا محسوب نشه، می شود با استناد به همکاری‌هاش با سازمان‌هایی که به سپاه وابسته هستند، در عین حال همین پرونده تجاوز جنسی و غیره، لااقل امکان تمدید ویزاش رو گرفت یا محدود کرد. این تلاش رو میشه کرد. آیا موفق باشه یا نه نمیدونم. باید کسانی که قوانین کانادا رو بهتر و دقیق‌تر میشناسن در این رابطه اظهار نظر بکنن. اما او الان جایی است که بسیاری از نزدیکانش هستن، آقازاده ها اونجا هن، دوستاشون اونجا هن. یعنی بهشتی که اینها میدونن به اونجا میتونن برسن و همیشه هم بمونن، برای اینکه دست آخر میگن ما اگه برگردیم اعدامیم. گرفتن شأن اجتماعی این افراد، نوشتن در موردشون، یعنی چی؟ شما دادگاهی داشتی، مطمئنم هستی که بیگناهی، کاری هم نکردی. خب به اون دستگاه هم که اعتقاد داشتی، با نهادش کار میکردی. فرار این آدم از پاسخگویی امروز لااقل این
شک رو افزایش میده که موضوع تجاوز از سوی این آدم صحت داشته. من فکر میکنم که حضور در فضای مجازی و اظهار نظر حول پرونده های این چنینی، مواردی که دفعه اول نیست دفعه آخرش هم نخواهد بود، موضوع حدس زدن ها برای ماها نیستن، موضوع عقده‌گشایی های آدم ها نیستن. سعی کنید مسئولانه بنویسید. شما نمیدونید وضعیت اون دختر امروز چیست. شما نمیدونید از این همه خودکشی هایی که در جامعه ایران زنا بهش دست میزنن چند درصدش تحت فشار تجاوز و سکوت پی اون هست که مجبورن تحمل بکنن. به قول شاکی پرونده میگه حداقل میذاشتن من یک بار این رو با دستبند ببینم. یعنی بفهمید که چقدر دردآوره اگه یکی به شما ظلمی کرده باشه، شما شجاعت کرده باشی، رفته باشی جلوش ایستاده باشی، بکشونی به این که دستگیرش بکنن و بعد ببینی که هم آزاد میشه هم تازه میره خارج، میره کانادا و شما احساس میکنی علاوه بر این که اون ظلم بهت شده یه توف هم رو انداختن و دارن میخندن رد میشن. این بی‌عدالتی دردآوره. کسانی که مدعیان در آینده ایران میخوان عدالت و دموکراسی برقرار کنن، برابری زن و مرد اعمال بکنن، چه خبره؟ ببینید این کسانی که به نفع و در دفاع از پژمان جمشیدی نوشتن رو برید ببینید مواضع سیاسیشون. من اینجا به شما میخوام بگم اگر هم میخواید راجع به این مسئله صحبت کنید، هر کس دلش برای ایران میسوزه اول باید یک چیزی رو بدونه و اون اینه که این کیس رو، این پرونده رو کی بولد کرده؟ اولیگارش های جمهوری اسلامی، یعنی هکتور شمخانی برای پوشاندن قضیه عروسی اون افتضاح درویی خانواده شمخانی. در عین حال من خودم شخصا درگیر پرونده های موکلینی بودم، البته من جنبه مهاجرتیش، که فقط اون دختر ادعایی رو کرده بود که اخاذی بکنه از اون مرد. بعد شک بکنید به تعهد اینا به برابری حقوق زنان و مردان، شک بکنید به تلاش اینا برای دفاع از عدالت و مقابله با تبعیض علیه زنان. از همین امروز شمشیراشون از رو بستن علیه هر زنی که در این موارد حرف بزنه. مگه کسی که امروز کسی در یک محفل و فرقه و جمع و تشکیلاتی باشه جرأت میکنه بعد از دیدن و شنیدن این حجم از حمله به شاکی بیاد و حرف بزنه؟ ببینید چه ذهنیتی رو تو جامعه جا میندازن. چقدر پدر و برادرهای دختران و زنان بهشون گفتن اینجوری نرو و تعجب نکن اگه یکی دست زد به. یعنی حق دارن مردا اگه زنی رو دیدن که آزاده، حس راحتی داره با بدنش، هر جوری که دلش میخواد لباس میپوشه. حالا قبلا تار موش میموند بیرون، الان خوشبختانه مسئله حجاب یه مقدار شلتر شده، ولی اگه موش رو نشون میده، یقش بازه، هر مردی حق داره، البته 2 نفره ببخشید با اون یکی حیات مستقلی که تو شلوارشون دارن، دوتایی هر کاری میخوان با اون زنی و دختر بکنن. بعدم میبینیم که چقدر راحت از مجازات و عواقبش میتونن خلاص بشن. و جامعه‌ای که میگه که قضاوت نکنید بسیار بیرحمه در مقابل قربانی. شما واقعا چجوری میخواین با چنین فضایی که ساختین حول شاکی، چطور یک نفر که فردا بهش تجاوز بشه جرأت بکنه بیاد اینو مطرح بکنه؟ اگه اون آدم دختر خودتون، اینو دارم به مردایی که دارن گوش میدن میپرسن، خواهر خودتون یا یه عزیزتون باشه، احتمالاً همینجوری رفتار میکنید؟ یعنی ایبی نداره هر کی بیاد و یه جای تنها یا یه جای تاریک یا توی یک ماشین گیر بیاره یه زنی رو بهش تجاوز کنه، بعدم این چی؟ بعدم همه مردم بریزید علیه حرف بزنید علیه زن. و وقتی هزینه انقدر بالا میره، دست مجرمین باز میشه، دست متجاوزین باز میشه، تعداد خشونت و
تجاوزهای چنینی افزایش پیدا میکنه، آمار این بی‌عدالتی افزایش پیدا میکنه. اونم تو جایی مثل جمهوری اسلامی. تازه در این چند سال اخیر زنانی جرأت کرده بودن در این مورد حرف بزنن و شکایت کنن و داره اونم روند معکوس طی میکنه. به جای اینکه استقبال بشه از اینکه این پرونده باید تو مسیر قضاییش رو طی بکنه، به جای اینکه فشار آورده بشه که بابا جون این قوانین رو عوض بکنید، اینکه آدم ها فقط چون مخالف اعدامن نمیتونن علیه متجاوزشون اقدام بکنن تو این سیستم قضایی، مسئله بسیار مهمیه. به جای اینکه این فشارها به دولت آورده بشه، این فشارها رو بیارن، همشون دسته به نوشتنشون میره در دفاع از متجاوز، فرد متهم به تجاوز. و البته در مواردی هم که اثبات شده دوستان عزیز، این آدم ها همین کارو کردن. در مواردی مثل محسن نامجو و موارد دیگه هم که ثابت شده بود همین کارو کردن. دفاع از مردان متهم به تجاوز وظیفه بخشی از مردانی که از دست خوردن به این مناسبات میترسن. میخوام بگم اگر نمیدونید چه خبره، اگه فکر میکنید اینو علم کردن برای اون یکی موضوع بسیار مهم سیاسی، خیلی مهم بود، شمخانی دخترش، میگه نمیدونستیم اینا رو، همچین هم میگن پژمان فلان در اومد که اونو روشو بپوشونن. فرض کنید چنین باشه، نوعی که شما وارد این موضوع میشین و قضاوتی که میکنین ظلم مضاعف به شادی، ظلم مضاعف به کسی که ممکن است، دیگه ممکن است رو که میتونین بگین واقعا مورد تجاوز و خشونت مردکی با این وزن در جامعه ایران و نزدیک به حاکمیت. خیلی جالبه اگه اسمش باشه سردار سپاه، همتون حاضرین راحت‌تر بپذیرید. یعنی موضع‌گیریتون در مورد تبعیض به یک زن، خشونت به یک زن، یک موضع‌گیری سیاسیه. اگه دوست خودتون باشه که اصلا قبول نمی‌کنید. این روند باید خاتمه پیدا کنه. اگر ما پرنسیپی داریم در مورد نزدیکترین کس خودمون، اصولی داریم که میبایست پاش بایستیم، در مورد نزدیکترین کس خودمون تا دورترین کس، تا دشمنانمون میبایست اجراش بکنیم. و کسانی که امروز چنین پشت پژمان جمشیدی ایستادن، فردای روز پشت کسان دیگری، فکر کنید پژمان جمشیدی که دیگه نزدیک به سپاهه، این آقایون به اصطلاح اپوزیسیون پشتش وایستادن، منتظر دادگاهش هم نشدن. ببینید اگه از درون خودشون یکی متهم به تجاوز و خشونت به زنان بشه چجوری پشتش وای میستن تا پای جان. اینا ترسناکه. من به همه زنانی که اینها رو میشناسن، به همه زنانی که در شبکه‌های اجتماعی دارن میبینن که دوستان یا همکاران مردشون در مورد این موضوع چنین موضعی گرفتن، دقت بکنن، ازشون فاصله بگیرن، پاسخگوشون بکنن. معیار اصلی یا تراز اصلی که در این مورد شما باید بحث بکنین اینه که اگه قرار قضاوت نشه راجع به دختر شاکی هم دهنا رو ببندی و اگر منتظرین که دادگاهی تصمیم بگیره، سوال بزرگتری رو بکنید که چطوره که در تو این آدم این همه دم و دستگاه مملکتی دستن در کار میشن که بتونه از زندان و از کشور فرار بکنه. من میگم فرار کرده. و ببینید که چطور داشتن امکانات و روابط و رانت حکومتی رو داشتن، چطور شما رو از سخت‌ترین مجازات ها هم در این سیستم قضایی ناعادلانه میتونه رها بکنه و عده‌ای به خاطر حرف زدن در شبکه‌های اجتماعی امروز متهم و توی صف اعدام در زندان‌های جمهوری اسلامی هستن. اینجاست اون جایی که میگیم این سیستم سر تا پاش بی‌عدالتی و علیه مردم عادی این جامعه است. مرسی که تا این لحظه با من بودین. اگه این برنامه رو روشنگر دیدین و دوست داشتین برای دوستانتون بفرستین.
لایک بکنین، کامنت بذارین. من کامنت ها رو میخونم، برام بسیار اهمیت داره. بسیار از شما ممنونم که وقت میذارین. به ویژه در 2 ویدیوی قبلی دیدم که دوستانی وقت میذارن، نظراتشون رو دقیق مینویسن و با من نظراتشون رو به اشتراک میذارن. بسیار ممنونم. بگم که هر کدوم از این نظرات برای من بسیار معنی داره. به خصوص دوستی که نوشته بود ما 50 نفری توی کافه این برنامه رو نگاه کردیم، ازش میخوام که دقیق‌تر برام بنویسه. ایمیل من پایین توی کپشن هست، اگه دوستانی علاقمندن که خبری بفرستن، موضوعی رو بخوان که من راجبش کار بکنم، میتونن تماس بگیرن. و در عین حال ازتون میخوام که مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.